امشب در 24 وزیر خارجه آمریکا میگه حماس به دنبال ادامه جنگ چون همه پیشنهاداتش عملی نیست. همزمان سازمان ملل متحد اسرائیل و حماس رو به ارتکاب جنایات جنگی متهم کرده. شلیک حدود 200 راکت و وعده تشدید حملات علیه اسرائیل در واکنش به کشته شدن بلندپایه‌ترین فرمانده حزب الله. افزایش نگرانی‌ها از بالا گرفتن جنگ در مرز لبنان. زیردریایی و کشتی‌های جنگی روسیه نزدیک آب‌های آمریکا برای رزمایش نظامی. واشنگتن میگه این اقدام رو تهدید نمیدونه اما تحرکات رو زیر نظر داره. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. وزیر خارجه آمریکا میگه حماس خواهان ایجاد تغییرات بیشمار در طرح پیشنهادی واشنگتن برای برقراری آتش‌بس در نوار غزه است. به گفته آنتونی بلینکن بعضی از این تغییرات قابل اجرا نیستند و در نتیجه پاسخ حماس به معنای اصرار بر ادامه جنگ. این در حالیه که ساعتی پیش جک سالیوان مشاور امنیت ملی کاخ سفید گفته بسیاری از تغییرات پیشنهادی حماس جزئی هستند. در همین حال بازرسان حقوق بشر سازمان ملل متحد میگن اسرائیل و حماس در چند ماه اول جنگ در غزه مرتکب جنایات جنگی و نقض شدید حقوق بین‌الملل شدند. همکارانم مریم رحمتی از نیویورک و سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا با ما هستند. با سمیرا شروع بکنم. چطور می‌بینی این تفاوت حرفایی رو که بین سخنان آقای بلینکن و سالیوان میشنویم؟ آقای بلینکن میگه که تغییرات خیلی زیاد هستن، به نظر حماس میخواد به جنگ ادامه بده. آقای سالیوان میگه تغییرات جزئی هستند. فرداد آشفتگی به نظر میرسه که این اختلافات فاحش در لغاتی که استفاده کردن، در رویکردهایی که به پاسخ حماس به توافق آتش بس دارند، فقط و فقط میتونه نشون دهنده یک آشفتگی در بین دولت مردان جو بایدن باشه. آقای بلینکن در منطقه است که چنین رویکردی داره و خب میشه کسالت و خستگی و بی‌حوصلگی رو بیشتر در صحبت‌های او دید. همین چند ساعت پیش با تلویزیون خبری الجزیره هم صحبت کرد و اونجا چندین بار هارد ریالیتی رو استفاده کرد. میگه حقیقت سخت اینه و مدام از این صحبت میکنه که صلحی در کار نخواهد بود. 12 روز پیش میشد که غزه به آرامش برسه ولی این اتفاق نیفتاده. این خستگی و فرسودگی رو در صحبت آقای بلینکن میشه دید، اما آقای سالیوان اینجا در واشنگتن رویکرد متفاوت‌تری داره و معتقده که اختلافات، یعنی کلمه‌ای که به کار برده اینه که اختلافات جزئی و قابل انتظار بود. این بسیار متفاوته با صحبت آقای بلینکن. بلینکن چیزی که میگه که این اختلافات قابل حل شدن هست، میشه روش کار کرد. برخیشون به هیچ عنوان قابل حل کردن نیست. نکته دیگری که باز آقای سالیوان در صحبتاش به کار برده اینه که میگه ما با متحدانمون با مصر و قطر 3 میانجی در این دور از مذاکرات صلح هست: ایالات متحده، مصر و قطر. آقای سالیوان میگه ما با مصر و قطر در تلاشیم تا بتونیم این اختلافات دو طرف رو بینش یک پلی بزنیم. از کلمه پل، از کلمه بریج استفاده میکنه. چند ساعت قبل آقای بلینکن هم از همین کلمه بریج استفاده میکنه در صحبتاش، بریجبل. میگه که این اختلافات قابل حل شدن هستند، اما این که قابل حل شدن هستند به این معنی نیست که حل خواهند شد. یعنی کاملا میشه این رویکرد متفاوت رو دید از وزارت خارجه ایالات متحده و از شورای امنیت ملی ایالات متحده که کاملا با هم متفاوت هستند. حالا اگر که نگاه بکنیم به اتفاقاتی که در رابطه با آتش بس افتاده، آقای بلینکن روز چهارشنبه در قطر در دوحه بود، صحبت کرد بعد از اینکه حماس سه‌شنبه شب جواب خودش رو به دست مصر و قطر رسوند. بریم بخشی از صحبت آقای بلینکن رو بشنویم. فرداد گفتم برخی از این تغییرات معتقدم که شدنی است ولی برخی از اونها خیر. بنابراین باید ببینیم که در روزهای پیش رو آیا این شکاف‌هایی که وجود داره و این اختلاف نظرها که در نتایجش اونها نپذیرفتن میتونن حل بشن یا خیر. و همونطور که میگم من فکر میکنم برخی از اونها قابل حل ولی خب ممکنه که حل نشه و حماس باید نتیجه بگیره. ولی دوباره همون چیزی که قبلا اشاره کردم و میگم اینجا، تصمیم الان باید گرفته بشه. وقتش الان هست. هرچی بیشتر ادامه پیدا بکنه
مردم بیشتری زجر و رنج خواهند کشید و خب 12 روز طول کشیده که یک پاسخی از اونها دریافت بکنیم به این پیشنهادی که آقای بایدن ارائه کرده. فرداد، آقای سالیوان هم در صحبت‌هایی که انجام داده میگه دیگه زمان چانه زنی نیست، دیگه الان نمیشه راجع به این صحبت بکنیم که کی چی کار بکنه، هی همه بخوان دو طرف چک و چانه بزنن. وقت اینه که صلح به خاورمیانه برگرده، مخصوصا بعد از تنش‌هایی که بین اسرائیل و حزب الله لبنان در 24 ساعت گذشته ایجاد شده، اون بزرگترین عملیاتی که در حال حاضر رخ داده، بزرگترین تنش در 9 ماه گذشته. به نظر میرسه که خب تأکید ایالات متحده بر آرام شدن وضعیت در خاورمیانه پررنگتر و پررنگتر میشه. اما اون چیزهایی که به نظر میرسه که قابل حل هست یا نیست که در صحبت آقای بلینکن شنیدیم، از خبرنگار الجزیره هم سعی کرده از آقای بلینکن یک حرفی بکشه بیرون که این اختلافات چه هست که پاسخی نداده. اما به نظر میرسه که بحث گروگانها و بحث ایجاد یک آتشبس دائم در همون مرحله اول جزو اختلافات اساسی باشه. دفعه اولم نیست که میشنویم، در قراردادها و توافقهای پیشین هم سر این مسئله با هم اینها درگیر بودند. حماس معتقده که اگر یک گروگان رو من آزاد بکنم به اختیار خودم، نه اینکه اسرائیل بیاد عملیات نظامی انجام بده، برای این میکنم که آتشبس دائم بخواد برقرار بشه، نه که من 6 هفته بیام برای 6 هفته بیام 100 تا گروگان رو آزاد بکنم، بعد از 6 هفته شاید اسرائیل بخواد مجدد به من حمله بکنه. از اون سمت اسرائیل معتقده که به هیچ عنوان قرار نیست که آتشبس دائم اعلام بکنه. اون 6 هفته توقف موقت انجام خواهد شد. اینها البته چیزهایی است که آمریکا میگه، اسرائیل به شکل رسمی نگفته که با این توافق موافق هست. اون 6 هفته رو اگر که اسرائیل بخواد عملیات نظامیش رو متوقف کنه، نیروهاش رو از مناطق پرجمعیت غزه بکشه بیرون، خب اسرائیل با اون موافق نیست و معتقده که عملیات نظامی وقتی تمام میشه که حماس بخواد قابلیت‌های حکمرانی و نظامیش رو از دست بده. حالا اگر نخوایم بگیم که حماس نابود بشه. حالا آیا اینها در عرض 2-3 روز آینده با کمک مصر و قطر قابل حل شدن هست یا نه؟ آقای سالیوان و آقای بلینکن معتقدند که صحبت‌ها رو ادامه خواهند داد با متحدان، ببینند که چگونه خواهد شد. ولی رفتار حماس رو اگر نگاه بکنیم، یک رفتاری هست که در تمامی 2-3 ماه گذشته به شکل سیستماتیک کاری کرده که توافق‌های آتشبس پیش نره. اون چیزی که آقای بایدن پیشنهاد داد 12 روز پیش، بخش‌هایش عین جملاتی بود که حماس در ابتدای ماه می ارائه داده بود و در این سری از مذاکرات همون هایی که خودشون در ابتدای ماه می پیشنهاد داده بودن رو نپذیرفتند و آمدن شروط اضافه بر اون گذاشتند که همین میتونه نشون بده که اراده‌ای وجود نداره. گزارش وال استریت ژورنال 2-3 روز پیش بود که آقای سینوار معتقده که کشته شدن فلسطینی‌ها برای اونها بد هم نیست و فداکاری ضروری محسوب میشه. و همه اینها در شرایطی که فشارهای بین‌المللی هم بسیار فزاینده هستند. طبیعتا برای حماس خیلی چیزی برای از دست دادن ندارن اونها، اما این فشار روی اسرائیل هم داره تاثیر میذاره. و مریم، همزمان سازمان ملل هم میبینیم که هر دو طرف رو به ارتکاب به جنایت جنگی متهم کرده. دقیقا همینطور فرداد. این گزارش اولین بررسی و تحقیق گسترده سازمان ملل در مورد حملات 7 اکتبر و بعد از اون جنگ در نوار غزه هستش که امروز از سوی سازمان ملل منتشر شده. گزارشی با اتهامات و جزئیاتی بسیار جدی که میتونه تاثیر بسیار زیادی بذاره بر روی شرایط کنونی. گزارشی که میتونه فشارهای جامعه بین‌المللی رو بر روی دولت اسرائیل و متحدانش مثل آمریکا رو هم افزایش بده و حتی بر روی مذاکرات آتشبس هم تاثیر بذاره. مذاکراتی که شنیدیم از همکارم سمیرا قرایی الان در مرحله بسیار حساسی هست و حالا این گزارش با چنین جزئیاتی میتونه بسیار تاثیرگذار باشه. میدونیم که جو بایدن رئیس جمهور آمریکا میخواد به هر طور که شده حداقل قبل از مناظره انتخاباتی میان او و رقیبش دونالد ترامپ به این توافق
آتش بس برسه، چرا که این جنگ میتونه بر روی کمپین بایدن و نظر رای دهندگان تاثیر زیادی بذاره. گزارشی که روز چهارشنبه سازمان ملل منتشر کرد نشون میده که در چند ماه اول جنگ در غزه هم اسرائیل و هم حماس مرتکب جنایات جنگی و نقض شدید حقوق بین الملل شدند. جنایات جنگی ذکر شده توسط کمیسیون تحقیقات سازمان ملل از روز 7 اکتبر شروع شده که شامل هدف قرار دادن عمدی غیر نظامیان، قتل عمدی و همچنین شکنجه، رفتار غیر انسانی، حمله به کرامت شخصی و گروگانگیری از جمله کودکان از سوی حماس میشه. این گزارش میگه که در 2.5 ماه اول درگیری در غزه اسرائیل هم به طور سیستماتیک حملاتی رو به جمعیت غیر نظامی انجام داده. دیگر جنایاتی که علیه اسرائیل در واقع ادعا شده و مطرح شده شامل گرسنگی دادن فلسطینیان در نوار غزه، بازداشت خودسرانه و کشتن و زخمی کردن 10,000 کودک و البته این فقط مخصوص به نوار غزه نمیشه، مربوط به کرانه باختری هم میشه. اما در مورد خشونت جنسی هم بر اساس این گزارش هر دو طرف اسرائیل و حماس مرتکب خشونت جنسی شدن. فرداد خود این گزارش مجازاتی رو به همراه نخواهد داشت، اما میتونه در پیگیری احتمالی در مورد رهبران اسرائیل و حماس مورد استفاده قرار بگیره، مخصوصا از سوی دادگاه کیفری بین المللی یا دادگاه لاهه که میتونه از این گزارش برای تحت پیگرد قرار دادن این رهبران در واقع استفاده بکنه. به هر حال این گزارشی هست که با شواهد کافی تهیه شده و میتونه در روزهای آینده سر و صدای زیادی رو به پا بکنه، همچنان که امروز این سر و صداها بود. در مورد این گزارش ما واکنش اسرائیل رو هم داشتیم که به شدت این گزارش رو رد کرده و گفته سازمان ملل داره تلاش میکنه که نیروهای دفاعی اسرائیل یا IDF رو در مقایسه با در واقع نیروهای حماس در یک تراز قرار بده که این کار بسیار اشتباه است. ممنونم از تو مریم رحمتی در نیویورک و سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا. حزب الله لبنان در واکنش به کشته شدن یک فرمانده ارشدش در حمله هوایی اسرائیل روز چهارشنبه با شلیک بیش از 200 راکت اعلام کرد حملاتش رو تشدید میکنه. حملات راکتی چهارشنبه حزب الله یکی از گسترده ترین حملات این گروه علیه اسرائیل بوده. طالب عبدالله و 3 نفر دیگر از اعضای این گروه دیروز در جنوب لبنان در حمله هوایی اسرائیل کشته شدند. رویترز به نقل از منابعش نوشته او بلندپایه‌ترین فرمانده حزب الله بود که در 8 ماه اخیر در درگیری‌ها کشته شده. اگر هدف دشمن این بود که به رهبر محبوب و گرامی ما شهید ابو طالب آسیب بزند، اگر قصدش این بود که با این اقدام عزم و اراده ما را برای حمایت از مردم مظلوم، رزمندگان و نیروهای مقاومت در غزه متزلزل کند، باید بداند که پاسخ قاطع و بدون درنگ ما پس از ریخته شدن این خون پاک رهبرمان افزایش عملیات از نظر شدت، کمیت و کیفیت خواهد بود. پس منتظر ما در میدان باشند. مهرداد فرهمند کارشناس امور خاورمیانه از استانبول و مهیر جاودانفر تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو و شاهین سمیعی کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا با ما هستند. با آقای فرهمند شروع می‌کنم. چقدر واقعا حزب الله میتونه اینقدر هزینه انسانی بده و دست به اقدام جدی علیه اسرائیل نزنه؟ خب اقدام جدی علیه اسرائیل به نظر میاد که منظورتون این هستش که مثلا وارد یک جنگ فراگیری با اسرائیل بشه، وگرنه خب اقداماتی هم که تا حالا علیه اسرائیل انجام داده خیلی غیر جدی نبوده تو این 8 ماه. به خصوص که در هفته‌های اخیر هم حملات حزب الله به اسرائیل هم گستردگیش و شدتش بیشتر شده، سلاح‌های تازه استفاده کرده، آتش سوزی که هفته پیش رخ داد در شمال اسرائیل که از در واقع چشمگیرترین کارهایی بود که حزب الله انجام داد، پهپاد تونسته سرنگون بکنه و خب به هر حال این 7-8 ماه جنگ تجربه‌هایی هم براشون آورده. معمولا هر نیروی نظامی به تدریج در جنگ کارآمدتر میشه و این رو ما در حزب الله هم داریم میبینیم که تونسته در این مدت کارهای در واقع چشمگیرتری نسبت به گذشته انجام بده. اما به نظر نمیرسه که نه حزب الله نه نیروی دیگری در لبنان نه حتی ایران علاقمند با این باشن که
درگیری میان اسرائیل و حزب الله از اینی که هست بیشتر بشه. اصولا حزب الله هدف اعلام شدهش این هستش که این حملات رو تا زمانی ادامه بده که اسرائیل ناچار به آتش بس بشه. این رو هم اعلام کرده. هدفش این هستش که اسرائیل به آتش بس در غزه تن بده و اگر این آتش بس رخ بده در اون زمان دیگه این حملات هم متوقف خواهد شد. تا به حال در این 7-8 ماه از لحاظ دیپلماتیک خیلی هم تلاش‌هایی شده. هم آمریکا یکی از مشاوران آقای بایدن اساساً به حزب الله به لبنان پشت سر هم رفت آمد کرده از طریق رئیس مجلس لبنان که رهبر جنبش عمله و به حزب الله هم نزدیک. مذاکرات غیر مستقیمی با حزب الله انجام شده. فرانسه وارد شده. حتی بریتانیا هم سعی کرده که بیاد و میانجی بشه برای اینکه این حملات این در واقع درگیری میان اسرائیل و حزب الله ازش کاسته بشه. به اسرائیل به حزب الله وعده هایی هم داده شد از همون آغاز در خصوص انتخاب رئیس جمهور لبنان، نخست وزیر، فرمانده ارتش، یعنی امتیازاتی هم وعده شدن که به حزب الله بدن. شروطی که براش گذاشتن یک مقداری کمترش هم کردن. در آغاز این بود که حزب الله نیروهاش رو ببره پشت خط لیتانی، یعنی اینکه 30 کیلومتری مرز اسرائیل، بعداً به 7 کیلومتر هم راضی شدن و اینکه فقط نیروهای موسوم به رضوان که یگان نخبه حزب الله هستن خارج بشن. در نتیجه اینها هیچ کدوم نتیجه نداده. حزب الله همچنان سر همین موضع مونده که تا زمانی که اسرائیل تن به آتش بس در غزه بده این حملات رو ادامه بده. ولی همونطور که گفتم یک شکلی است که دنبال این نیست که با اسرائیل وارد جنگ فراگیری بشه شبیه به آنچه در سال 2006 رخ داد. در اسرائیل هم درسته که سیگنال هایی داده شده. مقامات اسرائیلی، فرماندهان نظامی خیلی مستقیم هم در خصوص اینکه سراغ حزب الله هم خواهند رفت حرف زدن. حتی تراکم نیروی نظامی پشت مرز لبنان رو شاهد بودیم. اما به نظر نمیرسه که در اسرائیل هم نه خواست و علاقه‌ای وجود داشته باشه برای گشایش جبهه جدید در لبنان و نه اینکه اراده‌ای در این زمینه وجود داشته باشه. آقای جاودانفر، شما هم همینطور فکر میکنید که خواست و ارادهش وجود نداره در اسرائیل؟ اراده اسرائیل و خواست اسرائیل در حال حاضر این هستش که بهای تصمیم ورود حزب الله به این جنگ رو تا اونجایی که میتونه اولا بالا ببره و دوما اینکه حزب الله رو متقاعد بکنه که به زودی به یک توافقی برسن در مورد مرز اسرائیل، در مورد موضع یعنی جایی که میتونن سربازان حزب الله در اون مستقر بشن. در حال حاضر سربازان حزب الله به لب مرز میان و اسرائیل میخواد از این فشارها استفاده بکنه برای اینکه در مقایسه در یک مذاکره بتونه از اونها استفاده بکنه برای فشار آوردن برای روی حزب الله. ولی چیزی که مهم هستش، در نقطه اولا بسیار مهم هستش این هستش که حزب الله تصمیم گرفت که این جنگ رو شروع بکنه. در 8 اکتبر این حزب الله بود که وارد جنگ شد، نه اسرائیل. و الان اسرائیل باید ببینیم که تا الان حداقل اگر اشتباه نکنم 300 نفر از اعضای حزب الله از راه حمله های هوایی بسیار دقیق، بسیار نقطه زن تا حالا کشته شدن. و الان دیدیم که چقدر تعداد کشته شدگان غیر نظامی لبنانی تا الان پایین بودن. و واقعا نشون میده که اسرائیل چه تسلطی داره، روی تسلط اطلاعاتی داره. واقعا باید پرسید که آیا در کنار آقای حسن نصرالله یا چقدر جاسوس اسرائیلی وجود داره که اسرائیل الان قادر شده به این که بتونه این همه اعضای مختلف حزب الله رو بدونه در چه ساعتی از خونه‌شون خارج میشن، سوار چه ماشینی میشن، از چه جاده‌ای رد میشن و در چه ساعتی در اون جاده خواهند بود، که تمام این اطلاعات رو بر اساس حمله‌ها که شده به نظر میاد که اسرائیل داره. و واقعا نشون میده که الان چقدر تعداد جاسوسان اسرائیلی در حزب الله زیاد شده و اسرائیل میخواد از اون استفاده بکنه. آقای سمی، حتی اگر واقعا این اراده الان در اسرائیل وجود داشته باشه، بالاخره یک جنگی با این گستره در لبنان نیازمند چراغ سبز از سمت آمریکا هم هست. همین الان هم میدونیم که در این 7-8 ماه گذشته چقدر آمریکایی‌ها تلاش کردن که آتش این جنگ گسترده تر نشه. چقدر فکر میکنه که در این چند ماه باقی مونده تا کار دولت فعلی آمریکا ممکن هست اگر اسرائیل بخواد فشار بیاره چراغ سبزی از واشنگتن بگیره؟ با عرض ادب حضور شما جناب فرهزاد، جناب جاودانفر، جناب فرهمند و مردم عزیز ایران. ببینید در حال حاضر مسئله‌ای که دولت امریکا باهاش مقابله میکنه این هست که
از طرف حزب الله و حماس علاقمندی به پایان این داستان نیست. اگر نه همین امروز هم در خبرها دیدیم که آقای بلینکن گفت علاقمندی هایی که حماس اومده اعلام کرده برای اعلام آتش بس امکان پذیر نیست. پس ما میبینیم که از یک طرف حماس و حزب الله میخوان مظلوم نمایی بکنن، ولی از طرف دیگر نمیخوان تعرضات خودشون رو کم بکنن. در زمینه مسئله انتخابات امریکا هم جناب عالی به درستی اشاره میفرمایید که امریکا الان در یک دوگانگی قرار گرفته که از یک طرف دولت بایدن نیاز به این داره که مسئله رو در خاورمیانه بتونه به یک حالت حالا صلح نیم بند یا آتش بس نیم بندی برسونه، اما از طرف دیگر یک طرف از طرفین تخاصم به هیچ صراطی به قول معروف مستقیم نیست و این کار رو برای دولت آقای بایدن بسیار دشوار خواهد کرد. اما سرانجام کار من فکر میکنم که دولت امریکا بدون هیچ گونه قید و شرطی از دولت اسرائیل حمایت خواهد کرد، همونجور که دیدیم حتی برای آزاد کردن 4 گروگان اسرائیلی هم امروز دولت امریکا اعلام کرد که بله ما نقش داشتیم و به اسرائیل یاری رسوندیم. یاری اطلاعاتی بوده قدر مسلم، ولی مسئله اصلی بایستی در تهران حل بشه که آقایون تصمیم بگیرن که به حزب الله دستور بدن فعلا کاری نکنه. آقای فرهمند، میدونیم که جنگ الزاما به این معنی نیستش که F-35 اسرائیل بالای بیروت شروع به پرتاب بمب بکنن. الان حرف از این هستش که نفوذ اطلاعاتی اسرائیل بسیار زیاد هست در داخل حزب الله. حتی بعضی از مقامات اسرائیلی میگن که محل سکونت حسن نصرالله رو میدونن. چقدر محتمل میدونید همینطور که فرماندهان ارشد حزب الله رو تا الان زدن در یک مقطع اسرائیل تصمیم بگیره که حسن نصرالله رو هم بزنه؟ خب این احتمال وجود داره، همیشه هم وجود داشته و به دلیل همین احتمال هستش که حسن نصرالله گمان میکنم از همون جنگ 2006 تقریبا در اختفای کامله. یعنی در 18 سال گذشته فقط چند بار حضور در واقع فیزیکی داشته. معمولا سخنرانی‌هاش از طریق تلویزیون مداربسته انجام میگیره و دیدارهایی با مقام‌های سیاسی داخلی و خارجی به ندرت به شکل حضوری انجام داده، گهگاهی انجام داده. معمولا کسی اگر مسئولی از ایران میره در حد وزیر خارجه یا بالاتر با خود حسن نصرالله دیدار میکنه، ولی خب با تدابیر بسیار بالای امنیتی. هرچند لبنان، من به عنوان کسی که در کشور لبنان بیش از 7 سال زندگی کردم و فراوان هم با در واقع دستگاه امنیتی و اطلاعاتیش سر کار داشتم به دلیل شغلم، اینو واقعا تایید میکنم که از لحاظ اطلاعاتی بسیار جای خیلی خودمونی میخوایم بگیم خیلی جای سوراخیه واقعا. یعنی چون من به عنوان خبرنگار مانند دیگر خبرنگاران هر بار که می‌خواستیم جنوب لبنان بریم باید میرفتیم اطلاعات ارتش لبنان مجوز میگرفتیم. اما هر وقت میرفتیم دفتر اطلاعات ارتش لبنان یک جای بسیار، همیشه من شاهد یک جای بسیار شلخته‌ای بودم و جایی که میشد اونجا یعنی هیچ شباهتی به یک سازمان اطلاعاتی خیلی که همه چیزش رو حساب کتاب و نظام و در واقع محرمانگی باشه نبود و بارها شبکه‌های جاسوسی بزرگ در اسرائیل در لبنان کشف شده و خب از لحاظ همکاری با اسرائیل زمانی در همین جنوب لبنان تا سال 2000 اسرائیلی‌های دولت دستنشانده‌ای داشتن که معروف بود دولت آزاد لبنان. همینها بعد از اینکه اسرائیل خارج شد خیلی هاشون رفتن در پناهنده شدن در اسرائیل زندگی کردن و من در زمانی که لبنان بودم یادمه که از همین‌ها یه عده‌ای دوباره برگشتن به لبنان. یعنی بعد از سال‌ها که در اسرائیل زندگی کردن به لبنان هم برگشتن. نفوذ اسرائیل در لبنان نفوذ اطلاعاتیش همیشه بوده و اگر بخواد جای حسن نصرالله رو کشف کنه فکر نمی‌کنم خیلی جای کار سختی باشه. اما نکته این هستش که محاسبات اسرائیل بعد نشون بده که پیامدهایی که کشتن حسن نصرالله میتونه داشته باشه آیا میارزه به فایده‌ای که میکنه از این کار یا نه و این که اساسا چقدر اثر داره. خب حذف حسن نصرالله نمیتونه اسرائیل حزب الله رو زمینگیری کنه، یعنی مانند القاعده و داعش نیست که با حذف سرانش ما دیدیم که این هم القاعده و هم داعش از هم پاشیدن. اما در مورد حزب الله شما تا به حال چند نفر قبل سید عباس موسوی دبیرکل پیشین حزب الله رو هم اسرائیل کشت
و حالا اگر هم که شیخ راغب حرب رو کشت، حالا حسن نصرالله کشته بشه، احتمالاً مثلا شیخ هاشم صفی الدین رو میذارن جاش. تغییری در وضعیت حزب الله رخ نخواهد. به گمانم این هزینه و فایده و واکنش خب فاکتور مهمی است آقای جاودانفر، ولی اسرائیل در گذشته نه چندان دور، در همین 7-8 ماه گذشته، در 7 اکتبر به تلخی یاد گرفت که موقعی که سیاست مهار رو دنبال میکنه ممکنه یک موقعی هم اتفاقی مانند 7 اکتبر بیفته. بالاخره این حزب الله یک استخوان در گلو هست برای اسرائیل و الان خواسته و ناخواسته یک فرصت نزاعی پیش آمده. فکر میکنید آقای نتانیاهو از این فرصت بالاخره امروز، فردا، یک ماه دیگه شاید در دولت بعدی آمریکا استفاده خواهد کرد یا نه؟ در جنگ کنونی من واقعا محتمل نمیبینم که اسرائیل بخواد نصرالله رو بکشه. حالا چه اندازه آیا واقعا همونطور که آقای فرهمند هم گفتن درسته، قبلا اسرائیل رهبران دیگر اون گروه رو کشت. خب ضربه های حیثیتی و بله ضربه هایی تا حدی داشت برای همچین گروهی، ولی آیا باعث فروپاشی شد؟ نه. ببینید الان یکی از دلایلی که حکومت ولایت فقیه در ایران حزب الله رو آورده تو این جنگ این هستش که فشار بیاره روی اسرائیل تا اسرائیل سیاست‌های خودش رو در قبال حماس فشارهایی که میاره رو کاهش بده. میخواد حکومت آیت الله خامنه‌ای میخواد با ورود حزب الله به این جنگ فشار رو علیه حماس کاهش بده و الان در اسرائیل دیدگاه به وجود اومده که واقعا با ورودش به این جنگ حماس اولا اسرائیل رو وادار کرد به این جنگ، ولی باعث اسرائیل الان از این فرصت استفاده بکنه برای افزایش بازدارندگیش. اسرائیل فکر نکنم که لزومی بدونه برای ورود شدن به این جنگ، ولی با حملاتی که انجام داره میده علیه حزب الله میخواد فشار بیاره روی حزب الله برای مذاکره و بازدارندگی خودش رو افزایش بده. آقای صمیمی، میدونیم که دولت فعلی آمریکا خب خیلی امیدواره به چانه‌زنی‌های مختلفی که با جمهوری اسلامی داره. چقدر فکر می‌کنید که احتمالاً در مذاکراتی که مثلا در مسقط انجام میدن غیر مستقیم موضوع حزب الله هم مطرح بشه، یا فکر می‌کنید تمرکزشون فقط روی برنامه هسته‌ایه؟ بنده فکر میکنم که حتما در مورد مسئله حزب الله صحبت خواهند کرد، به این جهت که حزب الله معضلی است باز برای دولت امریکا در منطقه خاورمیانه و ضمناً حزب الله تمام دستورهاشو از تهران داره دریافت میکنه. پس قدر مسلم حداقل طرف امریکایی این رو پافشاری خواهد کرد که در زمینه صحبت کردن و در زمینه مهار کردن فعالیت‌های حزب الله حتما یک سری تبعاتی بایستی گنجانده بشه، حالا در هر توافقی که بخواد به دست بیاد. اما در زمینه مسئله هسته‌ای ایران هم من فکر نمی کنم که دولت امریکا الان علاقه‌ای به رسیدن به نتیجه‌ای داشته باشه، فقط میخواد همین حالت کجدار و مریض رو رفتار بکنه تا به انتخابات برسیم. و اگر اجازه داشته باشم در زمینه مسئله حذف حسن نصرالله هم با دوستان موافقت دارم. اسرائیل نیازی به حذف حسن نصرالله نداره، همین قدری که الان ایشون انقدر وحشت داره که بخواد از اون حفره‌ای که هست بیرون بیاد و واهمه داره که کجا هست، این براش درد بیشتری هست. و ضمناً اون ایدئولوژی حزب الله هست که اسرائیل در تلاش هست که بخواد اون رو از بین ببره، اون هم بدون کمک بین المللی و مهار کردن جمهوری اسلامی به نظر من دستیافتنی نیست. آقایان سمیعی، جاودانفر، فرهمند، ممنونم از هر سه شما. سه کشتی جنگی روسیه چهارشنبه و پیش از برگزاری رزمایش‌های نظامی در دریای کارائیب وارد آبهای کوبا شدند. مقامات آمریکایی به CBS گفتند ورود این کشتی‌ها تهدیدی برای آمریکا تلقی نمیشه، اما واشنگتن هم کشتی‌هایی رو برای رصد تحرکات ناوگان روسیه در منطقه مستقر کرده. کشتی‌های جنگی روسیه هم که یک زیردریایی هسته‌ای همونها رو همراهی میکنه صبح چهارشنبه وارد بندرگاه هاوانا شدن و انتظار میره تا دوشنبه هفته آینده در کوبا بمونن. یک مقام آمریکایی به CBS گفته که بر اساس ارزیابی‌های اطلاعاتی آمریکا این زیردریایی حامل سلاح هسته‌ای نیست. برخی کارشناسان اما معتقدند کشتی‌های جنگی روسیه پیامی رو از طرف پوتین به جو بایدن آوردن. حضور ناوگان جنگی روسیه در آبهای کوبا اقدامی است که ولادیمیر پوتین از طریق به جو بایدن یادآوری می‌کند که مسکو هم می‌تواند در حیاط خلوت واشنگتن چالش ایجاد کند. جزئیات بیشتر در گزارشی از همکارم آرش علایی. مطبوعات آمریکایی گزارش میدن که یک ناوگروه بزرگ از
کشتی‌های جنگی روسی روز سه‌شنبه بسیار نزدیک شد به آبهای فلوریدا، تقریباً به 25 مایلی منطقه کیلارگو رسید در ایالت فلوریدا و بعد هم در حالی که ناوهای جنگی آمریکایی خیلی نزدیک بودن در همون منطقه به نوعی تعقیبشون می‌کردن، این ناوگروه جنگی روسیه به کوبا رفته. از روز چهارشنبه گزارش میدن مطبوعات روسی، کوبایی و آمریکایی که این ناوگروه که شامل چند تا از مدرن ترین ناوهای جنگی روسیه هست، یکی از زیردریایی‌های اتمی روسیه این ناوگروه را همراهی میکنه. با این حال 2 تا از مقامات کاخ سفید که نخواستن نامشون فاش بشود به شبکه CNN گفتند که این زیردریایی با خودش سلاح اتمی حمله میکند. در جریان این مانوری قرار است روس‌ها با کوبایی‌ها انجام بدن. روسیه زمانی که شوروی سابق بود و کوبا با هم متحدین استراتژیک بودن، یک بار در دهه 60 روس‌ها سعی کرده بودند که کلاهک‌های هسته‌ای رو بیارن به خاک کوبا و اونجا اون داستان معروف خلیج خوکا اتفاق افتاد که پرزیدنت کندی سعی کرد جلوی روس‌ها بیسته و در نهایت اون موشک‌ها رو روس‌ها مجبور شدن از کوبا خارج بکنن و الان مطبوعات آمریکایی میگویند که این مانوری که 2 کشور دارن با هم انجام میدن در نزدیکی آب‌های آمریکا نشان از افزایش تنش‌ها بین آمریکا و روسیه است. یک سری از عکس‌هایی هم در مطبوعات اجتماعی در رسانه‌های اجتماعی پخش شد از مردمی که رفته بودن تو این کشتی‌های تفریحی در اون منطقه، پر هست از کشتی‌های تفریحی در اون منطقه و ناوهای جنگی روسیه را از نزدیک دیده بودن و عکس گرفته بودن ازش. آرش علایی، ساختمان کنگره آمریکا. شهرام خلدی، استاد تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل دانشگاه واترلو از آنتاریو و احمد بخشیده، استاد دانشگاه دوستی ملل روسیه از مسکو با ما هستند. آقای خلدی، یکم شبیه دژاووی اکتبر 1962 بحران موشکی کوباست دوباره، اینطور نیست؟ بله همینطوره جناب فرستاد گرامی، خدمتتون درود میفرستم و خدمت جناب بخشیده و همین بینندگانتون. خب البته این دفعه اولی نیستش که روس‌ها در منطقه در واقع یک مانور دریایی رو انجام میدن. سال 2019 هم انجام دادن. منتها حضور این در واقع زیردریایی اتمی و ببینید من یه حدود 20 ساله که عضو شورای ناتو کانادا هستم و دومین پروژه پژوهشی فوق لیسانس رو هم درباره امنیت در واقع منطقه شمالگان کانادا نوشتم و گرینلند. خیلی کم اتفاق میفته که حتی برای مانورهای این گونه‌ای زیردریایی‌های اتمی روسیه بدون موشک‌های استراتژیک با کلاهک‌های هسته‌ای این طرف و اون طرف برند. بنابراین من متاسفانه من رو توی اون گروهی قرار بدید که با بدبینی به بعضی از این گزارش‌هایی که مقامات آمریکایی میدن در این مورد که این زیردریایی برای مثال احتمالاً موشک با کلاهک هسته‌ای نداره نگاه بکنم. آقای بخشیده، به نظر شما مسکو به دنبال چه است با چنین کاری؟ با درود خدمت شما. فکر میکنم که جواب مشخصه. این برمیگرده به همون موضوعی که روسیه گفت که اگر قرار باشه اروپایی ها، غربی ها بخوان سلاح بدن به اوکراین و این مجوز رو هم بدن که اوکراین از اون استفاده بکنه برای حمله در خاک روسیه، بعد امکان داره که روسیه هم از کشورهای که با دشمنی دارن با آمریکا به اونها سلاح بده. البته همین چند روز پیش در نشست پترزبورگ من خودم هم اونجا بودم، آقای پوتین مشخص این رو گفت که ما برنامه‌ای برای آینده نزدیک نداریم که بخوایم سلاح بدیم و من فکر میکنم که این رو میتونیم بیشتر توی همون بحث بازدارندگیه بخوایم یه جوری تعریف بکنیم. البته هم مقامات کوبا هم مقامات آمریکایی گفتن که در واقع اینا حامل سلاح‌های هسته‌ای نیستن. خود آمریکایی‌ها هم گفتن که این رو خطر جدی اصلا در واقع اون رو تحلیل نمی‌کنن. اما به نظر بالاخره
بالاخره این رو هم باید توجه داشته باشیم که هر تهدید یک تهدید بزرگتری رو میآفرینه و ما این رو به درستی درک کردیم که چطور بحران اوکراین آغاز شد یا تنش‌های لفظی به جنگ تمام عیار رسید و حالا این تنش‌های لفظی که امروز بین روسیه و غرب مشخصا اروپا و آمریکا وجود داره، حالا این رو هم یک علامت سوالی به وجود میاره که چقدر امکان داره که اینها جنگ لفظی به یک خطای محاسباتی برسه و خدای نکرده به یک جنگ تمام عیار دیگر. چقدر محتمل میبینید چنین چیزی رو آقای خلدی؟ متاسفانه من با آقای بخشیده کاملا هم عقیده هستم. اصولا درگیری های این گونه‌ای که گاهی اوقات به جنگ های فراگیر میپیوندن در نتیجه خطای محاسباتی از دو طرف صورت میگیرن. اون جایی که یا دو طرف فکر میکنن که قلدریشون و شاخشون کشیدنشون باعث نمیشه که طرف مقابل واکنش شدید نشون بده، یا گمان میکنن که یک درگیری کوچیک ممکنه پیش بیاد ولی منجر به درگیری‌های بزرگتری نشه. از سال 2018 روسیه یک سری مانورهای نظامی رو انجام داده، یکی با چین توی منطقه در واقع در اقیانوس آرام انجام داد. بعد همین اخیراً یک مانور دریایی با نیروی دریایی جمهوری اسلامی روسیه و چین انجام دادن توی منطقه خلیج عمان. به نظر من روسیه میخواد به ایالات متحده آمریکا و متحدان آتلانتیک بگه که گمان نکنید که من یک نیرویی هستم که حالا به خاطر کمک شما به اوکراین به نوعی زمینگیر شده، چون بالاخره آقای پوتین هم خودشون قبول کردن که نیروهاشون زمینگیر شدن وقتی وزیر دفاع روسیه رو اونجوری عوض کردن، یا ناوگان روسیه در دریای سیاه ناچار شد چند بار دست به عقب نشینی استراتژیک بزنه علیه اوکراینی که ناوگانی واقعا نداره. بنابراین به نظر من ما واقعا در یک مرحله خیلی خطیری به سر میبریم. امیدوار باشیم که هیچ کدوم از دو طرف غلط دست همدیگر رو نخونند و این در حد همین در واقع زور آزمایی ادامه پیدا بکنه. و فراموش نفرمایید، من این رو یادآوری میکنم خدمت همه بینندگانتون، ما در یک مرحله به سر میبریم که روسیه اون معاهده مربوط به محدود کردن موشک‌های هسته‌ای رو دیگه تمدیدش نکرد و این دورانی هستش که هم از نظر اینکه سرنوشت جنگ اوکراین چه خواهد شد و هم از نظر اینکه چین هیچ وقت به یه همچین معاهداتی نپیوسته و روسیه باهاش نزدیکتر شده، بسیار خطیر شده. من فکر می‌کنم روسیه داره صبر میکنه ببینه نتیجه انتخابات ایالات متحده آمریکا چه خواهد بود و از اونجا به بعد در واقع شاید یک فصل جدیدی باز بشه. آقای بخشیده، فدراسیون روسیه عملاً داره یک جنگ نیابتی با بسیاری از قدرت‌های غربی رو همزمان انجام میده. درسته که جبهه اصلی در اوکراینه، ولی خب خیلی از این سلاح‌ها و آموزش‌ها و کمک‌های اطلاعاتی داره از غرب میاد. میدونم که کشوری ثروتمند هست، ولی بالاخره حتی فدراسیون روسیه هم خزانه لایتناهی نداره و هزینه انسانی زیادی هم در این مدت پرداخته. چقدر فکر میکنید که افکار عمومی روسیه همچنان پشت پوتین خواهند موند و چقدر خود آقای پوتین اصلا میتونه به این جنگ تا ابد ادامه بده؟ ببینید، به نظر میرسه که هم روس‌ها از سال 2014 بعد از بحران کریمه این آمادگی رو داشتن که بخواد دوباره این آتش شعله بگیره، پس آماده شده بودن که اگر تحریمی وضع شد بتونن در مقابل اون خیلی جدی بایستن. از سمتی همین اتفاق از ناحیه غرب هم هست دیگه. ما تو زمانی که کریمه اتفاق افتاد، غربی‌ها هم خیلی دست به عصا در واقع تحریم می‌کردن، اما اونها هم خیلی آمادگی رو کسب کرده بودن که شما می‌بینید همین امروز هم دوباره بسته جدید تحریمی دیگه‌ای علیه روسیه وضع شد. اما خب نکته جالب همینه که خب ببینید شما امروز حدوداً 5-6 ساعت پیش بود دیگه که بسته تحریم جدید دیگه هم وضع شد، اما این روی قیمت دلار دیگه، مثلا توی خود روسیه قیمت روبل و دلار، این رو خیلی ما دیگه تاثیرش رو نمیبینیم و نشون میده که حداقل تو این زمان دولت موفق شده، حالا به واسطه همکاری‌هایی که اومده توی بحث شرق داره دنبال میکنه یا روز ذخایر تلاش، بتونه این فضا رو دنبال بکنه. من از روز اول همین تحلیل رو داشتم، همچنان همین تحلیل رو دارم که
تا زمانی که در واقع این جنگ تموم بشه ما نمیتونیم صحبت بکنیم از ابعاد اقتصادیش، چون کشور در شرایط جنگی هستش. وقتی که این جنگ به پایان رسید بعد اون موقع خیلی از موضوعات رو میتونیم صحبت بکنیم. اون موقع خیلی از آسیب شناسی ها شروع میشه، همچه توی حوزه جنگیش همچه تو حوزه نظامیش. فکر میکنم الان توی این شرایط خیلی دشوار هست که انتظار داشته باشیم که مردم در داخل روسیه تو شرایطی که خب کشورشون داره با دشمن میجنگه فضای انتقادی رو بخوان دنبال بکنن. آقای خلدی احساس کم چیزی میخواستید بگید؟ میخواستم خدمتتون عرض بکنم، باز من جزو دسته بدبین ها هستم. اگر اوکراینی ها از این ناوگان F-16 هاشون به صورت خیلی تهاجمی بتونن استفاده بکنن و روسیه نتونه اون پاسخی که لازمه رو بده و ضربات قوی وارد بکنن که به نوعی به مردم و افکار عمومی روسیه نشون بده که این جنگ فقط یک جنگ محدود نیست، من خیلی نگرانم که اون وقت آقای پوتین یک واکنش‌های خیلی بزرگتری نشون بدن و حتی سلاح‌های تاکتیکی رو حداقل توی میدان جنگ قرار بدن. منظورم جنگ افزارهای تاکتیکی اتمی هست. چند بار زمزمه‌اش رو هم کردن آقای بخشیده. چقدر واقعا شما گمان میکنید که ممکنه دست به چنین کاری بزنن؟ ببینید این سوالیه که همیشه میپرسن. تو همین مجمع پترزبورگ هم از آقای پوتین پرسیدن و گفتش که من دوست ندارم این سوال رو اینقدر از من در واقع بپرسین بخوام به این جواب بدم، اما همه حرفش این بود که حالا نگاه خود پوتین من میخوام این رو عرض بکنم پاسخ شما رو، همه حرفش این بود که این یک ابزار زنده هستش اما الان ما نمیخوایم از این استفاده بکنیم، هنوز کار به اونجا نرسیده که ما بخوایم از اون استفاده بکنیم و تو دکترین هسته‌ای مشخصه، امیدواریم که دکترین هسته‌ای رو نخواهیم تغییر بدیم. حالا ببینید دکترین هسته‌ای چی میگه؟ میگه که اگر موجودیت روسیه در خطر قرار بگیره روسیه میتونه از سلاح هسته‌ای استفاده بکنه. این که توی یه جا در واقع یک سایه روشنی رو داره پوتین میگه دیگه، هم از سمتی میگه که ما آمادگی هستیم تو فرمت استانبول بخوایم مذاکره بکنیم، هم از سمتی داره میگه که این اروپایی‌ها حواسشون باشه روسیه و آمریکا روی بحث هسته‌ای قوی هستن اما اگر جنگ هسته‌ای بخواد شکل بگیره اروپا بی‌دفاعه. میدونید هم داره میگه که من نمیخوام این کار رو انجام بدم اما هم در واقع زمزمش وجود داره. شرایط کاملا همون سایه روشنیه که قبل از بحران اوکراین هم ما میتونست امروز نگاه بکنیم این اتفاقی که حالا کشتی‌های روسیه رفتن در کارائیب، خب تصورش به همون 64-5 سال پیشه که بحث بحران کارائیب شکل گرفت، اما اون موقع یه اتفاق خیلی مهمی وجود داشت و اون این بودش که آقای خروشچوف و آقای کندی خیلی دقیق اون مرز بین بلوف و واقعیت رو فهم می‌کردند و در واقع منافع ملی طرفین خیلی قابل شناسایی بود. اما امروز به نظر میرسه که این مرز حتی بین بلوف‌ها و واقعیت‌ها هم خیلی از سوی کشورهای مختلف قابل درک نیست و همین نکته‌ای که میتونه خطر جدی رو احتمالش رو به وقوع بپیونده. آقای خلدی چقدر فکر میکنید که متحدان حالا مثل ناتو نیست ولی متحدانی که روسیه داره مثل جمهوری اسلامی مثل چین تا اندازه‌ای میتونن نقش مهمی بازی بکنن در این نزاع؟ خب به نظر من روسیه به نوعی اینکه دست بالا داره یه مقداری از نظر ژئواستراتژیک در جهان فرا اروپایی رو از جهاتی نشون داده. شما به منطقه ساحل نگاه بکنید، این بعضی از این کودتاهایی که انجام شده، بعضی از این تحولاتی که انجام شده، فرانسه رو توی کورنر قرار داده، روسیه پشت سرش هست و البته چین و بنابراین به نظر من میرسه که ایالات متحده آمریکا اون پرسشی که شما اول فرمودید خیلی یه نکته خیلی مهمی توش وجود داشت. روسیه یک جنگ نامتناظری رو علیه آمریکا داره انجام میده، به خصوص از زمان جنگ اوکراین به این طرف، آغاز جنگ اوکراین به این طرف، که محدود فقط به این نیروهای نیابتی نظامی نیست بلکه جنبه‌های غیر نظامی یا جنبه‌های نظامی غیر در واقع نامتناظر رو هم داره. نیروهای واگنر کماکان در منطقه آفریقای غربی فعال هستند، در منطقه آفریقای مرکزی فعال هستند. اینجا جاهایی هستش که معادن معدنی خیلی مهمی درش وجود داره و بعد ما نباید فراموش بکنیم روسیه میتونه نقش حمایتی خیلی مهمی رو برای چین بازی بکنه و چینی ها به هر حال پشتیبان روسیه بودن از نظر اقتصادی.
ممنونم از هر دوی شما، شهرام خلدی استاد تاریخ خاورمیانه و احمد بخشیده استاد دانشگاه دوستی ملل روسیه از مسکو. و ممنون از شما که همراه ما بودید.